بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما سلام دارم و انشالله که موفق و مؤید و سرافراز باشید همیشه. در خدمت شما هستیم با برنامه آموزش نور از راه دور و تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 89 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوشیان میسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. بله، آیه 89 از سوره اسراء. ولقد، قاف از حروف استعلاء و دالم قلقله میخواد. صرفنا، صاد از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. للناس، لام لام قمری است و للناس لام لام شمسی است. للناس لام لام شمسی است و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. فی هذا القرآن، الف لام قمری و قاف از حروف استعلاء است و را هم حکمش استعلاء چون ساکن قبل ضمه اومده. من کل، نون ساکنش کاف اخفای حقیقی. من کل مثل فابا، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فابا اکثر الناس، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد و را در اکثرو حکمش استعلاء چون ضمه داره. الناس الف لام شمسی است و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. الا کفورا، کفورا را هم حکمش استعلاء چون تنوین نصب میشه و کفورا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 89. اما آیه 90 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا. بله، آیه 90 از سوره اسراء. و قالو، قاف از حروف استعلاء است، الف هم تابع قاف حکم استعلاء به خودش میگیره. لن نؤمن، نون ساکن بهش نون ادغام با غنه. حتی مد طبیعی است. تفجر را حکمش استعلاء است. لنا مد طبیعی است. من الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. ضاد هم از حروف استعلاء است. ینبوع، نون ساکن بهش با اقلاب یا قلب. ینبوع مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 90. اما آیه 91 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. بله، آیه 91. او تكون لك مد تبیس همه این حروف. جنة من نخیل، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. من نخیل، نون ساکن بهش نون ادغام با غنه. و عنب فتفجر، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فتفجر را حکمش استعلاء است. الانهار الف لام قمری و نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. را هم حکمش استعلاء است. خلالها خواز حروف استعلاء. تفجیر را حکمش استعلاء است چون تنوین رسم میشه. تفجیرا مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 91 از سوره اسراء. آیه 92 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا او تأتي بالله والملائكة قبيلا. بله، آیه 92 از سوره اسراء. او تسقط، قاف و تا هر دو از حروف استعلاء هستند. السماء الف لام شمسی و السماء مد واجب متصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد.
زعمت میم ساکن بهش تای 2 نقطه اظهار شفوی. کسفن او تنوین بهش همزه اظهار حلقی. او تأتی بالله لفظ جلاله ترقیق است چون کسره داره قبلش، میگیم بالله نمیگیم بالله، نه. او تأتی بالله، بالله دهان یعنی از هم باز بالله جمع نمیشه. والملائکتی مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. قبیل قاف از حروف استراس، قبیل مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از آیه 92 از سوره اسراء. آیه 93 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: او یکون لك بیت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. بله، آیه 93 از سوره اسراء. او یکون لک بیت مد تبیست. بیت من زخرف تنوین بهش میم ادغام با غنه. من زخرف نون ساکن بهش زای اخفای حقیقی. زخرفین خا از حروف استراس، را هم حکمش استراس چون ضمه داره. زخرفین او تنوین بهش همزه اظهار حلقی. او ترقا را ساکن قبلش فتحه اومد حکمش استراس. ترقا و قاف هم از حروف استراس و الف هم تابع قاف غلیسته. فی السماء مد واجب متصل و السماء الف لام شمسی است. ولن نؤمن نون ساکن بهش نون ادغام با غنه. لرقیک را حکمش استعلاس چون ضمه داره. حتی تنزل مد تبعیست. علینا باز مد تبعی. کتابا نقرأه تنوین بهش نون ادغام با غنه و نقرأه قاف از حروف استعلاس و قلقله میخواد اینجا و را هم حکمش استعلاس چون فتحه داره. اینجا اگر ما توقف بکنیم بگیم نقرأه با سکونی ها. اگر بخوام عبور بکنیم کتاب نقرأه های ضمیر مد صله صغرا میشه. قل سبحان قاف از حروف استعلاس و با قلقله میخواد در سبحان ربی را هم حکمش استعلاس چون فتحه داره. هل كنت الا بشرا رسولا كنت نون ساکن بهش تا 2 نقطه اخفای حقیقی. بشرا رسولا را اینجا حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه و تنوین بهش را ادغام بدون غنه و را هم باز حکمش استعلاس. رسول مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 93 از سوره اسراء. اما آیه 94 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. بله، آیه 94 از سوره اسراء. و ما منع الناس و ما منع مد تبیس. الناس الف لام شمسی نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ان یؤمنو نون ساکن اشیا ادغام با غنه. یؤمنو اذ جاءهم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. اذ جاءهم الهدى مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. الهدى الف لام قمری. الهدى الا مد جایز منفصل هر دو، هم در هدا هم در الا هر دو مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. ان قالو نون ساکنش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه الف هم تابع قاف غلیظ. قالو باز مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. ابعث الله لفظ جلاله تفخیم هست چون قبلش فتحه اومده.
بشر الرسول را مفخم هست چون تنوین نصب روشه و تنوین بعدش را ادغام بدون غنه و را هم باز حکمش استلاس رسول مد عوضی از تنوین و این هم از احکام آیه 94 از سوره اسراء. اما آیه 95 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. بله، آیه 95 از سوره اسراء. قل لو كان، قل لو قاف از حروف استعلاست، لام بعدش لام ادغام متماثله. کان مد تبعیض، فی الارض الف لام قمری و را هم ساکن قبلش فتحه اومده پشت استعلاست، داد از حروف استعلاست. ملائکة یمشون مد واجب متصل در ملائکه به مقدار 4 تا 5 که وجوبا مد میخواد. تنوین بعدش یا ادغام با غنه. یمشون میم ساکن بعدش شین اظهار شفوی. مطمئنین طا از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه و اینجا قلقله هم میخواد. مطمئنین لنزلنا مد تبعیض علیهم من السماء میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من السماء الف لام شمسی و السماء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. ملک الرسول تنوین بعدش را ادغام بدون غنه، را هم حکمش استعلاست. رسول مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 95 از سوره اسراء. آیه 96 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. بله، آیه 96 از سوره اسراء. قل كفى، قل قاف از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه. کفى مد تبعیض. بالله لفظ جلاله تحقیق است چون قبلش کسره اومده. شهیدا بینی تنوین بعدش با اقلاب یا قلب بهش میگیم. و بینکم اینجا اگر توقف کردیم و بینکم مد تبعیض، اگر عبور بخوایم بکنیم میم ساکنش همزه اظهار شفوی. انه نون مشدد دو حرکت غنه میدیم و های ضمیر مد صله صغراست. کان بعباده باز های ضمیر مد صله صغراست. خبیرا بصیرا خا از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه و را هم حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه و تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. بصیرا صاد از حروف استعلاس و را هم حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه. بصیرا مد عوض از تنوین و اینم از احکام آیه 96 از سوره اسراء. آیه 97 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. بله، آیه 97 از سوره اسراء. نعوذ بالله. حقیقتش آیات عذاب و مسائلی که در مورد جهنم هست، انسان هر آیه‌ای که به اون میرسه باید انسان از اون به خداوند پناه ببره و این سنت پیامبر صلی الله علیه و آله بوده در خوندن قرآن که هرگاه آیات بشارت بوده طلب میکرده از خداوند، آیات عذاب به خداوند پناه میبرده.
و من یهد الله، نون ساکن بشه یا ادغام با غنه، لفظ جلاله تحقیق است چون قبلش کسری اومده. فهو المهتد، الف لام قمری و دال قلقله میخواد. و من یضلل، نون ساکن بشه یا ادغام با غنه، دال از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. یضلل فلن تجد، نون ساکن بشه تای دو نقطه اخفای حقیقی. لهم اولیاء، میم ساکن بشه همزه اظهار شفوی. اولیاء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. من دونه اخفای حقیقی، نون ساکن بشه دال اومده. اگر توقف کردیم میگیم من دونه با سکون ها، عبور کردیم من دونه های ضمیر مد صله صغرا میشه. و نحشرهم یوم القیامه، را حکمش اصطلاح چون ضمه داره، میم ساکن بشه یا اظهار شفوی. القیامه الف لام قمری. على وجوههم عمیا و بکما، میم ساکن بشه عین اظهار شفوی، میم ساکن بشه یا باز اظهار شفوی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و بکما و تنوین بعدش واو باز ادغام با غنه. و صم مأوا، اینجا اگر توقف کردیم میگیم و صم، میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. و صم میشه مد عوضی از تنوین اگر توقف کردیم. اگر عبور بکنیم تنوین بعدش میم ادغام با غنه میگیم و صم مأواهم جهنم، تنوین بعدش میم میشه ادغام با غنه. میم ساکن بعدش جیم اظهار شفوی، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. کلما مد تبیس خوابت، اینجا تا صفت همز داره. زدناهم، زد دال قلقله میخواد. زدناهم سعیرا، میم ساکن بعدش سین اظهار شفوی. سعیرا را حکمش اصطلاح چون تنوین رسم میشه. و سعیرا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 97 از سوره اسراء. اما آیه 98 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، خب ظاهرا وقت برنامه ما هم به اتمام میرسه. انشالله در برنامه آینده آیه 98 رو تلاوت خواهیم کرد و به اون خواهیم پرداخت. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.